روزتون بخیر، امیدوارم حالتون خوب باشه. امروز چند تا هم تکنیک خوب داریم و همین که قرار صحبت‌های خوبی داشته باشیم، بحث انگیزشی که سطح رویتون بیاد بالا. یه سری دلایلی وجود داره که توی این چند روز یه مقدار سطح انرژی بچه‌ها میاد پایین و این دلایل رو من میشناسم و قرار برطرفش کنیم. و اینکه سلام، خیلی از دوستان توی دایرکت ما میگن که فتی ما یه عالمه سوال داریم، سوالامونو تو کلاس جواب نمیدی. اوکی، خب من امروز میخوام خیلی از سوالاتونم جواب بدم. قبل از اینکه بخوام سوالاتونو جواب بدم بچه ها، یه اعلام حضور کنید. به به، سلام، بدت شم. آره، همه سوالاتون امروز جواب میدم، خیالتون راحت بشه تا جایی که بتون. آه، این با این کار نمکن. اوکی، نازنین شراره، علی مهندس، امیر رضا، علی رضا، سلام، دیگه همهتون رو به اسم نمیگم، تعدادتون زیاده. خب چشم، سوالا رو هم جواب میدم به روی چشم. عرفان جان حواسم هست به سوالت. چشم زهرا، چشم باش. خب من قبل از اینکه بخوام بچه سوالاتون رو جواب بدم، میخوام دو تا موضوع رو بررسی کنیم. دو تا موضوع رو که بررسی کردیم، بعد با خیال راحت میریم سراغ جواب دادن به سوالاتون. موافقید؟ خب موضوع اول این که ببینید، خیلی از شماها در رابطه با چشم فاطمه، یه فقط آره، الان دیگه چت نکنید بچه‌ها، نمیخوام چت رو ببندیم، میخوام چت باز باشه، اما الان فعلا به من گوش بدید ببینید دارم چی میگم. شاید جواب سوالتون تو همین حرفایی باشه که من الان میزنم و بعدش میرسیم به پاسخ دادن به سوالات شما. خب دو تا موضوعی که میخوام امروز دربارش صحبت کنم، اولیش اینه که ببینید خیلی از شماها دقیقاً میدونید چجوری باید آزمون بدید. تکنیکای آزمون دادن منو چند بار دیدید، من تو کلاسام حتی دوره کردم دوباره این تکنیکا رو، اما اون کاری که باید و انجام ندادید تا الان. اوکی، و تکنیکا رو خیلی از تکنیکا رو نمیتونید استفاده کنید. مثلا یکی از تکنیکایی که اغلب داوطلبا نمیتونن استفاده کنن توی آزموناشون، تکنیک استراتژی بازگشته. استراتژی بازگشت چی بود؟ گفته بودم توی آزمون بهتون که شما درس رو میزنید، مثلا دفترچه عمومی رو که 1 ساعت و 15 دقیقه توی کنکور فرصت داره، یه رو باید ازش بکنی، نگه داری، از هر درسی 2 دقیقه، 3 دقیقه، 5 دقیقه نگه داری که حداقل یه رو بمونه، اون یه رو برای برگردی سراغ حداکثر 2 درس از 4 درس عمومی برای مثال. ولی خب داوطلب میگه آقا من میرسم به زبان مثلا کلن 3-4 دقیقه وقت دارم، چجوری بخوام یه رو بهم ذخیره کنم؟ نمیتونم. من خیلی فکر کردم، شاید با بیش از 100 تا داوطلب که حالا مشاوره خصوصی با هم داریم، تک به تک صحبت کردم تو همین 3-4 هفته، یعنی این دیتا خیلی تازه ای هست. خب که واقعا چرا داوطلب از این تکنیک استفاده نمی کنه؟ بلد تکنیک رو ولی ازش استفاده نمی کنه. خیلی فکر کردم به این موضوع و نتیجه‌ای که گرفتم مطمئنا نتیجه‌ای که شما تایید می کنید. من صدا لگ داره؟ اوکی. نه صدا اوکی بچه ها، آره بعد شما جواب میدید. آره داشتم اینو بهتون میگفتم که آره، دلیل چیه که یه سری از تکنیک ها رو بلدی ولی ازش استفاده نمی کنی. خب دو تا دلیل داره. یکیش نظام آموزشی مونه، نظام آموزشی که توی کشور هست و حالا دربارش مفصل‌تر باهاتون صحبت میکنم که چی کار میکنه که تو سر جلسه آزمون از این تکنیک استفاده
نمی‌کنی. یعنی نظام آموزشی چه ربطی داره که تو از این تکنیکی استفاده نکنی؟ یه ذره صبور باش بهت میگم. و دومین موضوع و دومین مسئله که شما سر جلسه آزمون از این تکنیک ها استفاده نمی‌کنی عادته. شما 12 سال تحصیلی، 11 سال تحصیلی، یعنی تو سال 11 حداقل عادت کردی که درس بخونی و نتیجه بگیری. اما آیا درس خوندن برای نتیجه گرفتن توی کنکور کافیه؟ بچه بگید به جز درس خوندن دیگه باید چیکار کنم؟ مگه فتی، مگه من نباید درس بخونم نتیجه بگیرم؟ اما تو داری حالا تو حرفات اینو میشه برداشت کرد که انگار درس خوندن کافی نیست، دیگه باید چیکار کنم؟ اینو من بگید اول، به جز درس خوندن باید چیکار کنم که توی آزمونم نتیجه بگیرم؟ کافی نیست، خب باید چیکار کنم؟ آفرین آفرین. آره خیلی از بچه ها کسب مهارت رو دارن میگن. کسب مهارت چیه حالا؟ آفرین، حالا تستنی و اینا که آره اوکیه. از تکنیک ها استفاده کنم، مهارت یاد بگیرم. من برای مهارت ها چقدر تمرین کردم؟ بچه یه مثال براتون میزنم قشنگ با تمام وجود دقت کنی به این چیزی که میگم. یه داوطلبی که برای کنکورش 50% سواد داره و 80%، یه عدد همینجوری میگم، و این تکنیک ها رو مثلا تا 80% روشون مهارت داره و بلده، داوطلب شماره 1، داوطلب شماره 2، داوطلبی که 80% سواد داره و تسلط داره از نظر علمی روی مباحث، اما مهارتش در سطح 50%، زیاد رو مهارت تمرین نکرده. کدوم یکی نتیجه بهتری میگیره؟ 1 یا 2؟ مسلما داوطلب شماره 1 که مهارت بیشتری داره توی کنکور نتیجه بهتری میگیره. چرا؟ توی کنکور 99 رفقا طراح چیکار کرد؟ علاوه بر اینکه کنکور سخت بود، یه حرکتی که در واقع طراح کنکور زد و خیلی جالب بود این بود که صفحه اول دفترچه عمومی شما یه سری سوال تیپ جدید سوال نشید هستن توی دفترچه. حالا کنکور 99 عمومیشو میزنید و متوجه میشید. حالا اگه خواستید کتاب جامعه عمومی تهیه کنید، حتما کنکور 1400، ویژه کنکور 1400 رو باید حداقل برای کتاب عمومیتون داشته باشید. حالا مثل دور دنیا، مثل کنکوریا، مثل زرد قلمچی یا دفترچه کنکور سال قبل رو بگیرید، حتما یه کتاب برای عمومی باید تهیه کنید. مثلا 37 دوره کنکور عمومی دور دنیا، حتما ویژه 1400 باشه که کنکور 99 رو 5 تا دوره شو داشته باشه: ریاضی، تجربی، هنر، زبان و انسانی. اوکی، این 5 تا رو باید داشته باشه این کتابه. کنکور 99 رو میرید میبینید و میبینید که سبک نسبت به سال قبلی تغییر کرده، سبک عوض شده بود، سوالا هم که سخت‌تر شده بود، درسته؟ اما با این حال باز هم طراح و اون کسی که اومده چیدمان سوالا رو انجام داده به اینا اکتفا نکرده و اومده صفحه اول دفترچه عمومیتون که درس ادبیات، درس خیلی مهمی هم هست، و سخت‌ترین سوالا رو توش قرار داده. اون داوطلبی که مهارت نداره، نمیتونه مدیریت بحران کنه، نمیتونه از سوال سخت بگذره، اگه 4 تا 5 تا سوال سخت پشت سر هم ببینه جا میزنه، اون داوطلب معلومه هر چقدر هم که سواد داشته باشه انرژیش تا آخرین درس دفترچه اختصاصیش میفته پایین، درسته؟ خب پس یکی این که ما باید مهارت کسب کنیم. اما چرا این مهارت کسب نمیشه؟ برمیگرده به نظام آموزشیمون که الان دربارش توضیح میدم. یه لحظه مهندسشان یه مقدار صدای اون چیزو کم میکنی، برمیگرده من میشنومش. آره میشنوم کن. خب اما خب مریم جان، سوالتو چند بار پرسیدی؟ من دیدم، چشم عزیزم، جواب میدم بهت. فقط صبر کنید من این موضوع رو ببندم، بعد میرسیم به پرسش و پاسخ، جواب میدم. فعلا حواستون همینجا باشه. خب پس یکی از موضوعایی که باعث میشه من سر جلسه آزمونم نتونم از اون مهارت استفاده کنم اینه که من عادت کردم فقط به درس خوندن و کسب مهارت نمیکنم. اوکی، یعنی خوب درس میخونم، فقط دارم خوب درس میخونم. همین کار رو من تو 11 سال تحصیل انجام دادم و نتیجه هم گرفتم. درس خوندم، رفتم امتحان دادم، نمره خوب گرفتم. درس خوندم، امتحان دادم، نمره خوب گرفتم. اما الان بازی عوض شده و اینکه شما باید
مهارت داشته باشی. اصلا یه سری سوالایی که بلدی رو حل نکنی. چرا این مهارت رو من کسب نمی‌کنم و چرا یاد نمی‌گیرم؟ به خاطر نظام آموزشی. نظام آموزشی ما رو نتیجه گرا باروورده. یه سوال میخوام ازتون بپرسم، بیا جواب بدید، بعد برسیم به اصل موضوع و ببینیم باید چی کار کنیم که این برطرف بشه. یعنی چی نظام آموزشی ما رو نتیجه گرا باروورده؟ یعنی که بچه ها داوطلب مثلا انسانی، توی که مثلا رفتی در رو تو اصل مثلا گشتالت خوندی تو روانشناسید، چقدر توی اینترنت دربارش تحقیق کردی و سوادت تو توی این موضوع بردی بالا، اینو به من بگو. یا مثلا داوطلب رشته تجربی در رابطه با مثلا نوار PQRS که توی قلب خوندی چقدر رفتی تحقیق کردی اضافه تر. یا مثلا داوطلب رشته ریاضی در رابطه با مثلا الکترولیت ها چقدر تحقیق کردی، در تو سلول گالوانی، در تو یون ها مثلا چقدر تحقیق کردی تو شیمی؟ هیچی واقعا. چرا؟ چون نتیجه میده این کار، تهش نمره میگیری؟ نه دیگه، نمره وجود نداره که. خب حتی اگه این کارم کنی بری بگی مثلا آقای معلم، خانم معلم، نمیخوام بچه در واقع جمع ببندم، و یه مثلا یه نمونه مثلا از شاید از هزاران نفر اساتیدمون شاید مثلا تعداد کمی اینجوری نباشن، اما اغلب همینجوری بودیم دیگه. خب منم تو همین نظام آموزشی درس خوندم، شما هم تو همین نظام آموزشی هستید. داریم در تو کره ماه صحبت نمی‌کنیم، داریم در تو همینجا صحبت می‌کنیم. خب خیلی از عزیزان هم مثلا که واقعا اینجوری نیستن، اما خب به صورت کلی اینجوریه. مثلا میری میگی خانم معلم، آقای معلم، من رفتم در رابطه با این موضوع تحقیق کردم، بعد مثلا به این اطلاعات رسیدم، نظرتون دربارش چیه؟ احتمالاً جوابی که میگیرید چیه؟ یا مثلا به من مشاور میگی، اصلا به نمیدونم پدر مادرت میگی، چی بهت میگن؟ میگن بشین درستو بخون، اینا رو ولش کن. غیر از اینه، اینا که تو امتحانت نمیاد که، اینا که تو کنکور نمیاد که، اینا رو ولش کن. خب آفرین، دقیقا، یعنی خیلیتون دارید تایید میکنید که همین اتفاق براتون افتاده، متوجه ای؟ پس ما در واقع کاری رو انجام میدیم که تهش برامون یه نتیجه ای حاصل بشه. عادت کردیم تو نظام آموزشی ما رو اینجوری باروردن، ازمون نخواستن. شما اسمتون دانش آموزه، بعد از اینکه کنکور میدید و انشالله وارد دانشگاه میشید، رشته مورد علاقتون انشالله قبول میشید، تو دانشگاه مورد علاقتون درس میخونید، بعدش هم سیستم همینه. شما اون موقع اسمتون میشه دانشجو، ولی همش میگید استاد جزوه بده، از این جزوه ازمون امتحان بگیر. استادی که مثلا جزوه نده، از منبع اصلی ازتون امتحان بگیره، میشه استاد بده. عادت کرد، دانشجو نیستید اونجا، تبدیل شدید به دانش آموز. اوکی، یعنی تو دانشگاه هم دانش آموزید. خب پس در واقع ما عادت کردیم به نتیجه گرا بودن. حالا این چه ربطی به آزمون زدنمون داره؟ ما عادت کردیم به نتیجه گرا بودن و این نتیجه گرا بودنه باعث میشه که من توی آزمون جرأت ریسک کردن نداشته باشم. میگم آقا من باید هر چی بلدم جواب بدم، این سوال رو بلدم، 20 دقیقه هم ازم وقت میگیره، هر جور شده باید جوابش بدم، ولکن ماجرا نیستم، هر جور شده باید حلش کنم و یه نمره میخوام، نتیجه میخوام. گذشت میشه چی؟ میشه مهارت. و در واقع گذشتن از یه سوالی که بلد هستی کاری که مهارت میخواد و این جرأت رو خیلی از بچه ها ندارن. یا مثلا یه سوالی که بلد نیستی اصلا، یا حالا یه سوالی که بلدی و وقتگیره که باید ازش بگذری، یه سوالی که بلد نیستی، میبینی بلد نیستی، نمیتونی این در واقع مهارت رو توی خودت ارتقا بدی و مدیریت بحران کنی اون لحظه که آقا من این سوالا رو بلد نیستم، اشکالی نداره، سوال بعدی رو جواب میدم. اوکی، حالا من متوجه شدم که آقا من به خاطر اینکه 12 سال اینجوری بودیم، حالا بچه ها دارم میگن خب پس ترک کردن سخت شد، نه، من 12 سال اینجوری بودم، عادت کردم به این موضوع، الان آگاه شدم نسبت بهش. بچه ببینید، یه سری چیزا هست تو ناخودآگاهمون هست و ما نمیدونیم قضیه چیه. بعد از اینکه نسبت بهش آگاه میشیم، حالا حواسمون رو جمع میکنیم، حالا سعی میکنیم ترک عادت کنیم. حالا از این بعد برای اینکه من یه رتبه خوب بیارم آزمون نمیدم، برای اینکه تراز خوب بیارم آزمون نمیدم. 20% توی آزمونی که شما میدی برای من مشاور، رتبه و ترازت مهمه. 80% یادگیریت مهمه.
یادگیری اینکه چجوری از تکنیک ها استفاده کنی، یادگیری اینکه چجوری از مهارتات استفاده کنی. داوطلبای من میدونن من برنامه که به بچه ها میدم برنامه اینجوری نیست که بیام برنامه آزمون رو تقسیم بر دو کنم بگم اینا رو هفته اول اجرا کن، اینا رو هفته دوم اجرا کن، آماده شو برای آزمون. خب این که نشد برنامه. برنامه هر بعضی از داوطلبا 60% آزمون تو برنامه‌شون هست، بعضی از بچه‌ها 30% آزمون تو برنامه‌شون، مثلا یه چیزای دیگه‌ای هم که اصلا تو آزمونشون نمیاد تو برنامه‌شون، ولی الزاما میگم آزمون بدید. یه آقای فتی من اصلا این چیزایی که تو آزمون میاد نخوندم. میگم قرار نیست تو فقط نتیجه بگیری از آزمون، تو قراره که یاد بگیری چجوری آزمون بزنی. اوکی، پس برای نتیجه گرفتن این بچه‌ها این بخشو، این بخشی که دارم الان باهاتون صحبت میکنم و اگه الان خانواده‌هاتون کنارتون هستن که چه بهتر، اگه نیستن بعد از اینکه توی سایت آپلود شد حتما به خانواده‌هاتون نشون بدید که خانواده‌ها بدونن توی آزمون نتیجه واقعا کم اهمیت ترین بخش آزمونه. اصل قضیه چیه؟ اصل قضیه اینه که تو خودتو بشناسی، اعتماد به نفس پیدا کنی، مهارت تو ببری بالا. آقا من اصلا بلد نیستم یا درصدم میاد پایین، ترازم میاد پایین، چجوری اعتماد به نفس بگیرم؟ الان بهت میگم. شما به خاطر اینکه برای نتیجه آزمون میدید، بیشترتون ها برای نتیجه آزمون میدید، به خاطر این آزمون رو تحلیل نمیکنید، بعدش نمیرید اشکالاتتون رو در بیارید. ولی اگه برای مهارت بخواید آزمون بدید، بعد از آزمون حتما از تکنیک دو خودکار استفاده میکنید. بچه که تو کلاس قبلی من نبودن، دو خودکار یعنی اینکه اول به خودکار آبی جواب میدی تو وقت قانونی تموم که شد، حالا خودکار قرمز رو برمیداری تو وقت نامحدود، شروع میکنی به حل کردن تک تک سوالا، چه اونایی که حل کرده بودی، میتونی حتی دوباره اونا رو هم حل کنی. میگم میتونی اونا رو هم حل کنی یعنی چی؟ یعنی مثلا فکر میکنی آقا سر آزمون تونتون حلش کردم، شاید اشتباه شده باشه، میتونی دوباره با قرمز حلش کنی، سوالا که فرصت نکردی رو دوباره حل کنی. همه سوالا رو باید یه بار بخونی، با آرامش حل کنی، دو تا درصد میگیری، یه درصد خودکار آبی که تو زمان قانونی بوده، یه درصد خودکار قرمز که تو زمان نامحدود بوده. بعد این دو تا رو با هم مقایسه میکنی، بعد نگاه میکنی اوه من خیلی سوال بلد بودم و سر جلسه آزمون فقط به خاطر اینکه مهارت نداشتم نتونستم حلشون کنم. اوکی، اگه میخواید بیشتر در رابطه آزمون بدونید حتما جلسه دوم کلاس من، فکر میکنم 20-25 دقیقه اول کلاس رو در رابطه آزمون صحبت کردم، حتما اون 20-25 دقیقه رو ببینید که اولش بخش انگیزشی کوتاه، بعدش هم در رابطه آزمونه. حتما جلسه دومو که رایگان هم توی پنلتون هست میتونید ببینید. آخه وقت بگیره. امیر رضا میگه خب تحلیل آزمون خیلی وقت میگیره. خب وقت بگیره، تو قرار مهارت یاد بگیری، فقط قرار نیست پیش بری همه چیزای بخونی سطح سوادت رو ببری بالا، تو قرار مهارت یاد بگیری. پس از این نتیجه گرای بودن خارج شو و سعی کن مهارتت رو ببری بالا، حتی اگه دانشت هم کمتر بشه. آقا تو همه روند رو طی کنی 100% مباحث رو میخونی، اصلا دانشت میشه 100، ولی مهارتت رو 20 میمونه، به درد نمیخوره. 80% یاد بگیر ولی مهارتتو به 100 برسون. بچه‌ها من اینو واقعا تو برنامه‌ام اجرا میکنم، همه شما بلا استثنا قول میدم همتون میدونید و اینو شنیدید، کسی که 80% مباحث رو یا مثلا 70% مباحث رو با 100% تسلط میخونه بهتر از کسیه که 100% مباحث رو با 70% تسلط میخونه. اینو نشنیده بودید تا حالا؟ 100% همتون شنیدید اینو. خب و چون اجراش نمیکنه اصلا متوجهش نمیشید، همه تون دارید تلاش میکنید که همه چی رو بخونید، هی بیشتر بخونید، حجم دانستهاتون رو بیشتر کنید و رو مهارت کار رو میکنید. اگر رو مهارت کار کنید حتما نتیجه خیلی خوب میگیرید. اما حالا در رابطه با این که خیلی از بچه ها زهرا جان میگه چجوری مهارتمون رو ببریم بالا، برای بالا بردن مهارتتون گفتم جلسه دوم کلاس من که گفتم چجوری آزمون بزنید و مهارت‌های آزمون زدن رو آموزش دادم، میتونید ببینید. فایل خلاصش هم که در حد مثلا دو تا پست 7-8 دقیقه تو پیج اینستاگرام هم هست که میتونید تو فالوینگای در واقع کلاسین رو ببینیدش. راستی بچه‌ها من هفته 3-4 تا صبح ساعت 6 صبح براتون لایو هم میذارم، ها توی لایوهای صبح بیاید شرکت کنید که پر انرژی روزتون رو شروع کنید. بچه کیا اینجا توی لایوهای صبح بودن؟ بیاید اعلام حضور کنید. لایوهای صبح واقعا به خود من 6 صبح بلند میشم براتون، 5 بلند میشم آماده میشم 6 صبح براتون لایو میذارم که پر انرژی درس بخونید. مرسی مرسی. آره بیاید تو لایوها بیاید که حتما. مرسی.
بچه اونا که اینستاگرام هم گذاشتن کنار هستن تو لایو، مثلا با گوشی بابا مامان اینا میان، خیلی کار خوبی میکنید. تو فالوینگ های کلاسینو میتونید پیج من ببینید. حالا بریم سراغ یه موضوع دیگه و بعدش هم میخوام سوالاتون رو جواب بدم. 7:23 دقیقه است. اول بذار سوالاتون رو جواب بدم، میترسم نرسم، بعد میریم سراغ موضوع دومی که میخواستم بگم. سوالاتون رو بپرسید بچه ها. خب عرفان پرسیده بود که چون بهش قول دادم بذار اول سوال عرفان جواب بدم، من هر کاری میکنم درصدام بیشتر از 20% نمیشه. عرفان جان من حس میکنم اگه هستی بیا با هم صحبت کن. ببین درست میگم، من حس میکنم اگه تو درصدت بیشتر از 20% نمیشه به خاطر اینکه درست از تکنیک های تستنی استفاده نمی کنی. دوباره من تو جلسه اول کلاسم در رابطه با تکنیک های تستنی گفتم، شما فقط قرار نیست بری تست بزنی که خودتو ارزیابی کنی. بچه تست زدن یه داوطلب کنکوری، تست زدن یه داوطلب کنکوری دقت کنید، جزئی از فرایند یادگیریشه. تست زدن یه داوطلب کنکوری برای ارزیابیش نیست. یعنی شما نمیری تست بزنی درصد بگیری، باید فرایند یادگیری خودت رو با تست زدن بهتر کنی. من 40-50% مباحث رو با خوندن تشریح یاد میگیرم. بچه بتره کنی تو تشریح، واقعا کتاب زیری رو کنید، به نظر من بیشتر از 60% دیگه نمیشه. خیلی استثناء داریم ما، ولی تو اصل یادگیریت با تست زنیه. یعنی تو میری تست میزنی که فرایند یادگیریت بهتر بشه، تست آموزشی میزنی که دوباره به کمک اون تستا، با کمک تحلیل اون تستا یادگیری خودتو بهتر کنی. اوکی، پس شما تست آموزشی میزنی به کمک تست آموزشی یادگیریتو بهتر میکنی، بعد تست زماندار میزنی که دوباره مهارتت بره بالا، که در کنار تست زماندار درست مهارت میره بالا اما باز هم یادگیری داری، یعنی باز هم نکته یاد میگیری توش. اوکی، و اون تحلیل است که خیلی مهمه. عرفان اگه هستی، من نمیبینم که الان جواب من، بذار یه دقیقه نگاه کنم. خب اوکی، آره، پس شما از الان شروع کنیم، دیر نیست، الان بهت میگم جواب سوال شما رو میدم، عرفان رو تموم کنیم. پس عرفان اگه درست تحلیل کنی حتما ارتقا پیدا میکنی. من داوطلب زیاد داشتم که با درصد صفر حتی منفی شروع کردن، به درصد 100 هم رسیدن. من داوطلبی داشتم که صفر بوده، منفی بوده، توی پیج در واقع توی کانال تلگرام هم یه نمونهشو گذاشتم که عربی صفر منفی بود، توی کنکور 100 زد، رتبه 64 کنکور. اوکی، امیرحسین مختاری. اگه درست تست بزنی، با برنامه تست بزنی، درست تحلیل کنی، مطمئناً رشد میکنی. همش دنبال نتیجه نباشید، صبر کنید، صبور باشید. آدمی نتیجه میگیره که صبور باشه، یه قدم برمیداره میگه آقا من یه قدم برداشتم و پس کو نتیجه، قدم دوم برمیداره میگه پس چرا نتیجه نمیگیرم، وایست و صبر کن. خب بچه حالا سوال بعدی، دوستمون میگه که آزمون سنجش بهتره یا قلمچی. بخوام این دوتا رو مقایسه کنم، قلمچی سنجش رو خیلی دوست ندارم آزمونش رو، اما بهتون توصیه میکنم آزمون فورتیک هم شرکت کنید. بچه نه به خاطر اینکه توی کلاسینو هستم، واقعا نه، من داوطلبان میدونم، خب من سال گذشته توی کلاسینو نبودم، اما آزمونی که استادش داره سالی 2000-3000 تا تست طراحی میکنه، کتابش تستای کتابش رو داره آپدیت میکنه، جزوهش هر سال داره آپدیت میشه، جزوه 30 سال قبل رو درس نمیده، نمیدونم آزمونی نیست که یه دانشجوی ترم مثلا 2-3 بیاد برایش سوال تر کنه، آزمونی که یه استاد واقعا با تجربه داره براتون سوال تر میکنه و کنکور واقعا کف دستشه، میشناسه کنکورو، مطمئن باشید که با اون آزمون خیلی نتیجه خوب میگیرید. توصیه میکنم که حتما تو هر آزمون دیگه ای هم میدید، به نظر من حداقل چند تا آزمون فورتیک هم شرکت کنید. خب هر چی واسه خودم برنامه ریزی میکنم نهایت تا 2 روز میتونم بهش عمل کنم، شاید ده ها بار نوشتم ولی نمیتونم عمل کنم. آفرین، این چیزی که خب من خودم هم مد، یعنی داری درست میگی، مشکل تو نیست، مشکل هممونه. ببینید بچه ها، ما تو برنامه ریزی کردن برای خودمون معمولا ایدئال گراییم. یعنی چی؟ یعنی من میثم فتی داوطلبان میدونن، خب داوطلبای خصوصی میدونن، مثلا من خیلی کم میخوابیدم. چجوری میخوابیدم؟ مثلا تا 5-6 صبح کار میکردم،
بعد مثلا 6 میخوابیدم دوباره 9 صبح جلسه مشاوره داشتم. خب یعنی دو ساعت و نیم اینا میخوابیدم. بعد گفتم آقا اینجوری فایده نداره، میخوام مقاله هامو ویرایش کنم، کار فکری میخوام انجام بدم، یه مقدار تمرکزم اومده پایین، شبا زود بخوابم که صبح زود بلند شم. چیکار کردم؟ خودم رو گذاشتم تو معرض دید عموم، اومدم اعلام کردم بچه ها میخوام 6 صبح براتون لایف بذارم. میسن فتی اگه میخواد 6 صبح لایف بذاره بعد چیکار کنه؟ بعد شب به موقع بخوابه، 5 صبح بلند شه، پر انرژی باشه. نمیشه تا صبح بیدار باشی مثلا 6 صبح بلند شی پر انرژی به بچه انگیزه بدی، که به داوطلبت انگیزه بدی، که خودت داری چرت میزنی. پس بعد شب به موقع بخوابم، صبح به موقع بلند شم. اوکی، چه اتفاقی میفته وقتی ریتم شبانه روزیمو خودم عوض کردم و مجبور شدم 11 شب 12 شب بخوابم، 5 صبح بلند شم، 6 صبح برای داوطلبم لایف بذارم؟ چند روز کیفیت کارم افت کرد. ببین، چون ریتم شبانه روزیمو عوض کرده بودم من میثم فتی و چند روز به خودم زمان دادم، چون مشاورم دیگه میدونم، گفتم اشکالی نداره کیفیت کارت اومده پایین، 3-4 روز تحمل کن بعد کیفیت کارت هم میره بالاتر، خیلی بهتر میشه کارت، یواش یواش درستش میکنی. اما شما تو برنامه‌هایی که برای خودتون می‌ریزید معمولا خیلی ایدئال فکر میکنید. مثلا تا دیروز داوطلب روزی مثلا 4 ساعت درس میخونده، 5 ساعت درس میخونده، یهو میاد از ساعت میگه خب 6 صبح بلند میشم تا 6 و نیم توی لایوم، بعد ورزش میکنم، صبحونه میخورم، 7 شروع میکنم به درس خوندن، 7 تا مثلا 8 و نیم درس میخونم، 8 و نیم تا 8:45 دقیقه استراحت میکنم، 8:45 دقیقه مثلا تا ساعت 9 و ربع درس میخونم، تا ساعت 10 و ربع درس میخونم، 10 و ربع تا 10 و نیم استراحت میکنم، میاد اینو میچینه مثلا تا ساعت 1-1:00 نهار میخورم، 2-2. نمیشه اینجوری که یه دفعه میای کل زندگی تو میکنی توی یه حصار، برنامه‌ریزی کاملا مو به مو برای خودت انجام بدی، معلومه اجرا نمیشه. برنامه‌تون باید با توجه به پیشینتون باشه. من معمولا بچه‌ای که خودشون برای خودشون برنامه‌ریزی میکنن بهشون میگم که یه هفته بدون اینکه برنامه‌ای داشته باشی شروع کن به خوندن، برنامه نریز، بخون، فقط ثبت کن آقا من امروز از این ساعت تا این ساعت انقدر این درس رو خوندم، انقدر اینو خوندم. بعد آخر سر بیا آخر هفته دیتا رو بررسی کن ببین چیکار کردی. اگه میخوای تغییر ایجاد کنی، اگه از اون ساعت راضی نیستی، مثلا میانگین 5 بوده، یه دفعه برنامه میانگین 10 برای خودت نریز، برنامه میانگین روزی 5 و نیم بریز، روزی 6 بریز، اینجوری قابل اجراته. خب بریم سوال بعدی. من تا حالا اصلا آزمون تحلیل نکردم، به نظرتون به جای کتاب تستا تست آزمون قبلی رو بزنم بهتر یا نه؟ نه دیگه، از این به بعد آزمونا رو تحلیل کن، کتاب تستا تو بزن، از این به بعد آزمونا رو تحلیل کن. یه خبر خوب بهتون بدم بچه، ببینید من داوطلب داشتم با تراز مثلا 4000. خب این داوطلب تراز 4000ه اومد 4200 دقیقش رو بهتون میگم اومده رسیده به میانگین 6800. اوکی، رشته تجربه بوده، آخرش هم پزشکی قبول شده. یه لحظه پیش خودت اگه فکر کنی، خب ببین این بخشای اول سال این داوطلب 4200 بوده، وسط ها مثلا 5800 بوده، آخرها شده 6800. اوکی، این داوطلب خب اوایل ضعیف بوده توی آزموناش، بعد متوسط شده، بعد خب خیلی قوی شده، ولی نتیجه که میگیره تقریبا تو همین رنجه، حتی مثلا اون آخرین ترازه نزدیک به اون آخری است. چرا؟ به خاطر اینکه بچه ببینید شما مشکل اصلیتون مهارته. اگه شما رشد کنی، از حتی اگه صفرم بودی تو گذشته، از این به بعد بیای خودتو رشد بدی و به یه تراز خوب برسی، مطمئن باش که توی کنکورت هم یه نتیجه خیلی خوب میگیری. اوکی، چون میتونی اون قبلی‌ها رو پوشش بدی که بهت آموزش دادم جلسه‌های قبلی، اگه فرصت بشه امروز بازم بهتون میگم چیکار کنید. همون جلسه قبل مثلا در رابطه تست پوششی صحبت کردیم. من دانش آموز سال 10 هستم، در هر واحد تست زماندار زیست 50 تا میزنم، ولی میانگین زمانم برای زیست 45 دقیقه است. چطور این زمان رو کاهش بدم و برسونم به استاندارد کنکور؟ خب علی جان ببین، شما اول از همه که خیلی داری خوب میزنی، باریکلا 50 تا تست رو تو 45 دقیقه میزنی. شما قرار نیست 50 تا تست زیست رو حتما توی کنکور توی 37 دقیقه بزنی. خب توی 36 دقیقه بزنی، میتونی تو چه مثلا 9 دقیقه اضافه است دیگه، میتونی یه ذره ریاضی تایم بگیری، یه ذره مثلا از زمین شناسی تایم بگیری، به 45 دقیقه برسونیش. خب
اما بحث اصلی اینه که برای شما بیشتر تحلیل اون سوال مهمه. خب و شما سر جلسه کنکورت قرار نیست همه 50 تا سوال جواب بدی. خب بذار سوال بعدی رو جواب بدم. خب شراره میگه من یه هویی شاید خیلی بی خودی استرس میگیرم، فقط امسال اینجور شدم نمیدونم چیکار کنم. هر وقت استرس گرفتی یکم قدم بزن، نفس عمیق بکش، اگه میتونی تو فضای آزاد این کار رو انجام بده خیلی کمکت میکنه. حالا راهکارهای دیگه هم هست، خیلی راهکارهای زیادی هست برای اینکه استرس رو کنترل کنی. میتونی مثلا به جای یا یه فضای خیلی مثلا خوب فکر کنی و این استرس رو کاهشش بدی و خیلی کمکت میکنه. اینجوری میتونی مثلا بری به چند تا گلدون اگه تو خونتون دارید میتونی بری به اونا آب بدی، کاری که حس مثبت بهت میده، یه موزیک ملایم گوش بدی، چند لحظه از اون کاری که داریم می‌کنی دست بکشی تا حالت بهتر بشه دوباره برگردی. توی وقت باقی مونده کلاس نوبان شرکت کنی. آره چرا شرکت نکنی؟ ولی حواستون باشه بچه‌ها، توی روز بیشتر از دو تا کلاس نبینید. ببینید بچه‌ها یه نکته خیلی خیلی مهم، مهندس میشه اینجا رو داشته باشیم یه تیکر رو، ممنون میشم. در رابطه کلاس نوبان بچه‌ها یه لحظه سوال نپرسید که من سوالاتون رو ببینم. اوکی؟ خب بچه ببینید، یه مشکلی که خیلی از شماها دارید و من فکر میکنم یه مشکل خیلی فراگیره، بچه که کلاس شرکت میکنن حتما دقت کنید. میگید آقا من از صبح تا شب دارم کلاس میبینم، به درد میخوره اینجوری درس بخونم؟ حقیقتا نه، شما باید خودت کار انجام بدی. آقا من کلاس عقب افتاده دارم، تازه کلاس ها رو ثبت نام کردم، پس چی کار کنم؟ اگه من کلاس نبینم که نمیرسم کلاس ها رو تموم کنم، اگه کلاس ببینم خب میگی فایده نداره. ببین بچه برای چی میگم فایده نداره؟ چون بیشتر شماها خداییش اگه اینجوری هستید بیاد بگید چیکار میکنی؟ سر کلاس انگار داری سریال میبینی، میشینی سر کلاس واسه خود تخمه میشکنی، نمیدونم گوشیتو برداشتی پیاماتو چک میکنی، حالا حواست به کلاس هم هست. ببینید بچه شما سر جلسه کلاست اگه واقعا خدا وکیلی سر کلاست فعال باشی، استاد سوال که میده سوال حل کنی، پرش ذهنی نداشته باشی، هی بلند نشی بری بیای، اگه کلاس آفلاین میبینی هی استوب نکنی دوباره مثلا پلی کنی، اینجوری اگه بخوای کلاس ببینی به درد نمیخوره. اما اگه واقعا بخوای تمرکزت روی کلاس باشه، سوالا رو حل کنی، شیشتون یه حواست پیش استادت باشه، اون تایم کلاس جزء ساعت مطالعه حتی حساب میشه. سعی کنی یه جوری برنامه‌ریزی کنی. من داوطلبایی که الان با خودم هستن حتی همه درسام کلاس میرن، حتی مثلا اخیراً هم کلاساشون رو ثبت نام کردن، یه جوری براشون برنامه‌ریزی کردم که نهایتاً روزی دو تا کلاس ببینن و باز هم حداقل 6 7 ساعت درس بخونن در روز حداقل. اوکی؟ یعنی مثلا یه اختصاصی میبینه 4 ساعت میانگین، یه عمومی میبینه 2 ساعت میانگین، 6 ساعت بازم میتونه 7 8 ساعت درس بخونه. اوکی؟ 6 ساعت 7 ساعت 8 ساعت بازم میتونه درس بخونه. اگه دو تا کلاس میبینید دیگه هیچی نمیخونی، یعنی که اون کیفیت رو نداره. بشینی از صبح تا شب کلاس ببینی واقعا به تنهایی بهت کمک نمیکنه. اما اگه بتونی یه برنامه‌ریزی درست داشته باشی و به کمک اون برنامه‌ریزی ساعت مطالعه خوب داشته باشی، خودت هم تست بزنی و سر جلسه اون کلاس ها وقتی میشینی با تمام تمرکزت از اون کلاس استفاده ببری، مطمئن باش که بهت نتیجه میده. آره خب من الان داوطلبای خودم هستن دیگه، میگه کلاس اینو برنامه‌اش سنگینه. نه الان داوطلبای خود من هستن که دارن، مهندسون اوکی دیگه، داوطلبای خود من هستن که الان تو کلاس اینو هم هستن اما دارن واقعا با یه برنامه خوب درس میخونن و نتیجه میگیرن. در رابطه پرش ذهنی این چیز نیست واسه سنگت تون تون میره بالا. در رابطه پرش ذهنی و چجوری اینو از بین ببریم، خب بچه من یه پادکست توی تلگرام دارم برای خیلی از داوطلبا فرستادم، اما دوباره اینجا میخوام یه جمع‌بندی کنم براتون، اشکالی نداره. آقا من پرش ذهنی دارم چیکار کنم؟ در تو پرش ذهنی شما چند تا کار میتونید انجام بدید. خب اولین کاری که باید انجام بدید این که تو اون فضایی که دارید مطالعه میکنید، فضای مطالعهتون شلوغ بلوغ نباشه. استدیویی که الان من توش هستم بچه خیلی خوشگله، شما فقط اینجا این LCD رو میبینید ولی اینجا خیلی خوشگله. حالا من اگه بشه یه استوری میگیرم میذارم ببینید که واقعا اینجا چقدر خوبه. کسی بخواد اینجا درس بخونه تو این استدیو بخواد درس بخونه قطعا نمیتونه، انقدر چیز جذاب داره این استدیو، واقعا هی حواست پرت میشه. باید خالی باشه اتاق مطالعه،
اینجا خیلی خوشگله ها، ولی اتاق مطالعات نباید شبیه این استودیو باشه برای مثال. بعد یه در واقع جای خلوت باشه که میزت فقط باشه رو میز مطالعات، نباید 20 کتاب باشه، فقط اون کتابی که میخوای بخونی باید رو میز مطالعات باشه. پر جک جونور و نمیدونم عروسک و گاو و گوسفند تو اتاقت نباشه، عروسک ها واقعی نه. و اینکه خلوت باشه دیگه، در کل اونجا خیلی شلوغ پلوغ نباشه. این میشه اولی که باعث پرش ذهنی نشه. ببینید شما هر چیزی که توی اتاقت باشه یه دیتاییه که مغزت موظف تجزیه تحلیلش کنه. اوکی، مغزت موظفه هر چیزی رو میبینه تجزیه تحلیل کنه، ناخودآگاه این اتفاق داره برات میفته و اون تصویر باید تجزیه تحلیل بشه و مغزت خسته میشه اگه اونجایی که داری توش درس میخونی شلوغ باشه. تا جایی که ممکنه اتاقتو خلوت کن، یک، تو پرش ذهنی نداشته باشی. دومین کاری که باید انجام بدی این که بچه‌ها میز مطالعه، اونجایی که داری درس میخونی، حالا میز رو میز مطالعه داری درس میخونی، تو کتابخونه، در هر جایی که داری درس میخونی، فقط برای مطالعه. پشت میز مطالعه بشینی، نمیدونم به نمیدونم اتفاق اخبار مثلا بشینی فکر کنی، به رفیقات بشینی فکر کنی، تلفن بزنی اونجا، نمیدونم غذا بخوری رو میز مطالعه. این کارا باعث میشه که بچه ها شرطی بشه برات. وقتی میزتو میبینی یاد غذا خوردن میفتی، وقتی میزتو میبینی یاد مثلا رفیقات میفتی، یاد مشکلات میفتی. اخباری که مثلا تو اینستاگرام و نمیدونم تو تلویزیون اینا میبینی رو نباید بشینی پشت میز مطالعه بهشون فکر کنی، وقتی میبینی یاد اون اخبار میفتی. کلا که نباید اصلا اخبار رو دنبال کنی، داوطلب کنکوری نه، یه آدمی که میخواد موفق بشه اخبار نباید دنبال کنی. من خودم واقعا خودش تلویزیون نمیبینم، اخبار دنبال نمیکنم، تا جایی که ممکنه اخبار دنبال نمیکنم. پیجایی که اخبار رو در واقع اطلاع رسانی میکنن و پیگیریشون نمیکنم. اخبار مهمی در رابطه با کنکور باشه، من هر روز سایت سازمان سنجش رو دارم چک میکنم و اینکه در واقع فقط در رابطه با خود کنکور هر اخباری بیاد من اونا رو پیگیری میکنم، اخبار موثق. اما اخبار دیگه رو واقعا پیگیری نمیکنم. حالا بقیه سوالاتون هم جواب میدم. بچه سوالاتون دوباره بپرسید وقتی من سوالم در واقع این پاسخم تموم شد. پس این میشه اینکه پشت میز مطالعتون در کل فقط مطالعه کنید، دنبال اخبار اونجور چیزا هم نباشید و اینکه پشت میز مطالعتون فقط مطالعه کنید، غذا نخورید، کار دیگه هم نکنید. غذا خوردن منظورم این نیست که مثلا یه لیوان آب یا مثلا نمیدونم یه خرمایی، یه چیزی، یه ماده قندی، چیزی که برای اینکه در طول مطالعه قندت نیفته، اینو منظورم نیست. قاشق چنگال ور ندار بشین مثلا برنج و خورش بخور، این کار انجام نده، چون میزو که میبینی گشنت میشه برای مثال. اوکی. و سومین کاری که باید انجام بدی اینه که حالا پس یه جمع‌بندی کنم. اول یکی این که میز مطالعه فقط برای مطالعه، دو این که پشت میز مطالعه فضا باید خلوت باشه، یک، شلوغ پلوغ نباشه، دو، میز مطالعه فقط برای مطالعه، سه، اینکه بچه خب حالا من این کارا رو هم کردم بازم پرش ذهنی دارم. یه برگه کاغذ برمیداری بذاری تو کشوی میزه، جلو چشت نباشه، هر وقت پرش ذهنی داشتی، پرش ذهنی یعنی ناخودآگاه، حواست نیست، داری پاراگراف رو میخونی یه دفعه میبینی که فکرت رفت فلان جا، اون چیز، اون فکر چی بوده، اون رو برگه کاغذ بنویس. فکری که می‌نویسی، سه دسته فکر داریم ما. یه سری افکاری هستن که در واقع ما راه حلی براشون نداریم اصلا. مثلا این که دور از جون شما، آدم یه عزیزی رو از دست میده دیگه نمیتونه براش کاری انجام بده. اوکی، پس من نمیتونم براش کاری انجام بدم و فکر کردن بهشم بیهوده است و جلوی موفقیت منو میگیره. بعدن بهش فکر میکنم و تجزیه تحلیلش میکنم، سبک میشم. یه سری کارا هست که الان به دردم نمیخوره فکر کردم بهش و الان کمکی بهم نمیکنه. مثلا من الان 16 سالمه دارم فکر میکنم که دوست دارم ماشین داشته باشم، رانندگی کنم. در صورتی بابام برام ماشین میخره یا خودم میتونم مثلا بعدن برم کار کنم ماشین بخرم که گواهی نامه بگیرم اول. پس اول باید 18 سالم بشه گواهی نامه بگیرم. الان وقتش نیست و این برای آینده است، برای الان نیست. پاکش میکنم از توی ذهنم، میگم الان وقتش نیست، این میره بعدن. پس الان فکر کردم بهش کمک بهم نمیکنه. یه سری چیزا هم هست که همون لحظه حل میشه. اوکی، لباسی که دارم باش درس میخونم راحت نیستم باش توی خونه. اوکی، دفعه بعدی که خواستم در واقع برم بشینم پشت میز مطالعه، یه لباس راحت تر میپوشم برای مثال. اوکی، یا مثلا فلان چیز که تو اتاقمه ذهنمو داره درگیر میکنه، حواسم پرت کنه، برش میدارم. یه سری چیزا هست که در لحظه حل میشه.
اونم حلش میکنم. پس این سه تا نگرانیمو مینویسم، سه تا چیزی که باعث پرش ذهنی میشه رو مینویسم، میذارم آخر شب دو سه روز که گذشت همه اینا رو میشینم یکی یکی فکر میکنم، خط میزنم. بچه 30 کیلو وزنتون کم میشه، یعنی واقعا ذهنتون سبک سبک میشه. پس این میشه سومین کار. چهارمین کاری که بهتون میگم انجام بدید برای اینکه پرش ذهنی نداشته باشید، کش ماسته. یه دون از این کش ماسته، کش پوله، چیه؟ از اینو میبندی دور مچ دستت، هر وقت فکرت پرش کرد خودتو جریمه میکنی، کشه رو میگیری میکشی ول میکنی، خودتو جریمه میکنی، یه ضربه میزنه بهت، ناخودآگاه متوجه میشی که آقا من هر وقت پرش ذهنی داشته باشم دارم جریمه میشم، و ذهنت متوجه میشه که آقا من این اصلا انگار اعصاب نداره، من پرش میکنم، منو تنبیهم میکنه، پس پرش نکنم. اوکی، کش دور غذای نظری هم میشه بهش گفت، باریکلا. آره، پس این 4 تا کار. اما نکته اصلی که برای پرش ذهنی وجود داره و من توی 10 سال تجربه کاری متوجه شدم تنبلیه. داوطلب نمیخواد درس بخونه، میگه آقا من تمرکز ندارم. میگم این کارا رو انجام بده، میره میاد میگه من تمرکز ندارم. میگم این کارو انجام بده تمرکز درست میشه، میره میاد میگه من تمرکز ندارم. و من متوجه شدم داوطلب نمیخواد با اون سختی کار مواجه بشه و میندازه گردن تمرکز، در صورتی که اصلا اینجوری نیست. مشکل تمرکز نیست، مشکل اینه که تو نمیخوای اون سختیه رو باش مواجه بشی. اوکی، این حتما حواست بهش باشه. سوال بعدی، بچه کانالم هم توی بیو اینستاگرام هم هست، میتونید از اونجا برش دارید. میسم فتی، MEISS. قلم نداریم مهندس؟ داشتیم قبلا. چرا نداشتیم؟ اینجا مینویسم براشو، نمیخواد دلش ما دست مینویسم. استاد اوکی شد؟ ممنون و محبت، فدای محبت، مرسی. عکس پاک شد؟ این هم هستی، هم برای اینستاگرام هم برای تلگرام. خب سوال بعدی، استاد من نمیرسم بخونم واسه آزمون سنجشی که بخوام واسه اونو. گفتم دیگه مهم نیست که تو به همه یه بنواس آزمونت برسی، تو به 20% آزمونت هم برسی کافیه. تو اصلا به هیچ چیم تو آزمونت چرا اینجوری شد؟ چیکار کنیم؟ نمیخواد، مهم نیست، ولش. الان درستش میکنم، الان درستش میکنم. آها، از اینجا برشون داشته. خب ما هم نیست. خب بچه بریم سراغ اینو. آها، آره خب تو همینه، ولی فکر کنم پاک شد. بک نداری نه؟ نه بک ندارم. آه خوک ما... بزنید. آره مهم نیست، ولش کن. خب باید داشته باشه، ولی خب الان یادم نمیاد چجوری بود. آیناش نه، اصلا این کار کنید، دیدم اونو ببرم. الان درستش بکنم. خب من خودم تای تکنولوژی هم مهندس. خب کجا ویو؟ فول اسکرین ردیف شد. خب کنکور چه سوالیه؟ کنکور رو میشه یه سال جمع کرد یا حتما باید پشت کنکور؟ بیشتر بچه‌ها که واقعا رتبه خوب توی کنکور میارن سال اول قبول میشن، و بچه‌ها تایم اصلی برای رتبه شدن همین جا به بعده. خیلی از بچه‌ها، بچه‌هایی که سال قبل کنکور دادن و موفق نشدن، یه لحظه اینجا باشید
بیشتر بچه که خوب درس خونده ها، داوطلب که خوب درس خونده، نه که مثلا اومده کلا یه ماه درس خونده، من کاری ندارم. داوطلب که خوب درس خونده تا اینجا خوب درس خونده، رسید اینجا دیگه ناامید شده، رسید اینجا دیگه حالش خوب نبوده، رسید اینجا دیگه اون واقعا اون انرژی اولیه رو نداشته. از اینجا به بعد خوب باشی، حتی اگه صفر هم باشی، واقعا هیچی هم نخونده باشی، از اینجا به بعد با تمام تلاش و با تمام قوا بجنگی برای اون رویایی که داری، مطمئن باش که بهش میرسی. خب مهدی که میگی تو رو خدا جوابم بده، یه بار دیگه سوالاتو بپرس. مهدی عطایی نژاد، زود باش، تست بزن. خب یکم بریم انگیزشی. آره فقط مهدی اگه سوالشو یه بار دیگه بپرسه، چون دیگه قسم داد تو رو خدا جواب بدرسه. دیگه نیومدی داداش من جواب سوالتو بدم. آها مهدی اومد. استاد من از الان میتونم شروع کنم؟ همین الان جوابتو دادم دیگه داداش، گفتم آره از الانم خوب درس بخونی قبول میشی. این بود سوالت. خب بریم بچه، چون 10 دقیقه کلا کمتر، فکر کنم 5 6 دقیقه فرصت داریم، بریم سراغ زهرا جان. آره من خودم برنامه رو میریزم، بعد برنامه همه داوطلبا هم متفاوته، یعنی واقعا انرژی خیلی زیادی ازم میگیره، اما با این حال من این کارو انجام میدم. یعنی برای هر داوطلبی برنامه منحصر به فرد قائل میشم و واقعا بچه‌ها برنامه‌شون با هم متفاوته. خب بریم سراغ یه موضوع دیگه. ببینید بچه‌ها، خیلی از بچه‌ها سطح دیگه، بچه‌ها لطفاً چت نکنید کلن، چون الان دیگه تو چت نیستیم و این توی کلاسیم. اینجا باشید که میخوام یه موضوع خیلی خیلی مهم رو بهتون بگم. خیلی از بچه ها میگن که ما سطح انرژیمون میفته. آقا من یه هفته خوب درس میخونم، مهندس اینجا رو هم میشه داشته باشیم؟ ببخشید، ممنونم ازت. آره بچه ها میگن که آقا من مثلا یه هفته خوب درس میخونم، سه روز نمیخونم، بعد دوباره مثلا 5 روز درس میخونم، 2 روز نمیخونم، یا یه روزایی مثلا از صبح درس میخونم تا ظهر، بعد از ظهر دیگه نمیتونم خوب درس بخونم، همش سینوسی شدم، چی کار کنم این اتفاقه برام نیفته؟ اول از همه شما اول صبح که بلند میشی میخوای شروع کنی، باید به اهدافت فکر کنی. بچه من برای داوطلبای خیلی زیادی، شاید مثلا برای یعنی در توی این چند سالی که دارم کار میکنم، شاید برای بیش از مثلا 10,000 تا داوطلب تو همایش‌ها، تو جلسه‌های خصوصی این کار رو امتحان کردم. بهتون میگم بعد از اینکه کلاس تموم شد، بشینید به این چیزی که میگم فکر کنید، ببینید واقعا این اتفاق براتون افتاده یا نه، و واقعا شما هم مثل اغلب داوطلبا هستید یا نه. ببینید شما یه مدت طولانیه، 12 سال تحصیلی حداقل دارید برای یه رویا که میخواید وارد دانشگاه بشید تلاش میکنید. الانم بعضیاتون روز 6-7 ساعت میخوابید، یعنی 17-18 ساعت در روز بیدارید، و تنها چیزی که در طول روز اولویت اصلی و اولتونه اینه که آقا من چیکار کنم، چجوری درس بخونم، وارد این دانشگاه بالاخره میشم نمیشم، چه اتفاقی میخواد بیفته. حالا مثلا 5 ساعت درس میخونی، یا روزی مثلا 14 ساعت درس میخونی، 15 ساعت هم اگه درس میخونی که حالا اشتباهه، بیشتر از 13-13.5 ساعت دیگه نباید درس بخونی، فرقی نمیکنه. در طول روز اولویت اول و اصلیه 99%تون اینه که آقا من چجوری وارد دانشگاه بشم، چجوری وارد رشته مورد علاقه خودم بشم. اما وقتی بهت میگم که چشاتو ببند، یه کرومت روشن کن بعد از کلاس ها، الان نه، ببین چقدر میتونی به اون رویات فکر کنی. بیشترتون وقتی من این تست رو ازتون گرفتم تو رنج مثلا 30 ثانیه یه دقیقه ترکوندن، بعضی ها دیگه 2 دقیقه. خیلی کم پیش اومده واقعا یه داوطلبی بیشتر از 2 دقیقه رویا داشته باشه. تو برای یه رویای 2 دقیقه‌ای روزی 17-18 ساعت بیداری، حالا 5 ساعت تلاش میکنی 10 ساعت تلاش میکنی، فرق نمیکنه، اولویت اولته. یه رویای 2 دقیقه‌ای نمیدونی تاش چه اتفاقی میفته. من روزی که میخواستم وارد کلاسینو بشم، یه کانال تلگرام داشتم، قبل از اینکه اصلا وارد بشم خیلی دوست داشتم اینجا باشم، یه کانال تلگرام داشتم و کلید واژه‌هایی که توی هر جلسه میخوام بیام اینجا با بچه ها درباره صحبت کنم و نوشته بودم. شاید میتونستم 20 ساعت بهش فکر کنم که چی میخوام اینجا بگم. خب یه رویه واقعا خیلی دوست داشتم اینجا باشم دیگه، یه رویه خیلی بزرگ بود برام، و
و الان اینجا هستم واقعا. اما تو یه رویایی که 12 سال داری براش تلاش میکنی، یه دقیقه بیشتر نیست، نهایتا 2 دقیقه است، معلومه بهش نمیرسی. آقا من چجوری این رویاه رو بزرگترش کنم، چجوری این رویاه رو ارتقا بدم؟ یه مثال میخوام برات بزنم بچه. حالا بذارید یه مثالی بزنم که چون بچه های رشته های ریاضی تجربه انسانی هستن، یه مثال فعلا برای تجربی ها میزنم، اگه فرصت شد برای انسانی و ریاضی هم یه مثال میزنم. اوکی. بچه تجربی، ریاضی، انسانی، همه تون یه لحظه چشماتون رو ببندید. فرض کن که تو یه خانم دکتر یا آقای دکتر هستی، توی مطبت نشستی، گفتم این برای تجربی هاست. چشاتون هم باز نکنید بچه ها، فقط گوش بدید چی میگم. یا آقای دکتر یا خانم دکتر هستی، تو مطبت نشستی، ریاضی انسانی ها هم انجام بدید، مهم نیست، فقط میخوام ببینم میتونی خودت رو توی این لحظه قرار بدی. اوکی. بعد تو ساعت 9 شب هم مریض میبینی، ساعت مثلا 8:50 یه مریض رو دیدی، یه مریض دیگر هم احتمالا میبینی و دیگه میری خونت. مریضت از اتاقت میره بیرون، یه دفعه منشی بهت زنگ میزنه، میگه که خانم دکتر یه خانومی با 2 تا بچهش اینجا نشستم، بعد میگه که من نمیتونم، مثلا حالا نمیدونم ویزیت یه متخصص چقدره، مثلا 150,000 تومان، میگه من نمیتونم این هزینه رو بدم، کلن 10,000 تومان پول دارم، میشه من وارد بشم؟ میشه مثلا بیام خانم دکتر منو ویزیت کنه؟ چیکار کنم خانم دکتر؟ منشیت داره ازت میپرسه. یا آقای دکتر میگه اشکال نداره، اون 10,000 تومان رو ازش نگیر، بگو بیا تو ببینمش. میاد میبینه یه خانومیه مثلا با 2 تا بچه و یه بچه مثلا 2-3 ساله، یه بچه 4-5 ساله، میاد میشینه توی مطب، چشاتون بسته باشه، میاد میشینه تو مطب تو، میگه که آقا من 2 سال پیش همسرم بر اثر تصادف فوت شده، بعد بیمه هم نداریم، راننده بوده، بیمه هم نداریم، بعد من قلبم بیماره و باید حتما عمل بشه، چند جا رفتم بهم گفتن که مثلا 100 میلیون 150 میلیون 200 میلیون تومان هزینه عملت، من نمیتونم، من یعنی دارو ندارم، من بفروشم نمیتونم این مبلغ رو جور کنم، چند جا خیریه هم رفتم گفتن 6 ماه دیگه نوبتت میشه، ولی تا یه ماه دیگه اگه عمل نکنی میمیری، یعنی در واقع هیچی، من نمیدونم خانم دکتر چیکار کنم، یا آقای دکتر من نمیدونم چیکار کنم. بهش میگه نگران نباش، من عملت میکنم، چشاتون باز نشه بچه‌ها، حواستون باشه. میگه برو فردا مثلا صبح ساعت 6 صبح فلان بیمارستان باش، من کاراشو انجام میدم، زنگ میزنی به بیمارستان میگی من فلانی هستم، فردا صبح یه مریضی به این اسم میاد خودشو معرفی میکنه، ازش هزینه نگیرید. مسئول حسابداری بیمارستان بهت میگه که دکتر جان شما میتونید در واقع هزینه عمل خودتون که حالا 80-90% هزینه در تو عمل خودتون رو ببخشید، ولی خب هزینه بیمارستان مثلا میشه 15 میلیون. میگه اشکال نداره، اونم بزنید به حساب خودم، اونم خودم حساب میکنم، هزینه بیمارستان هم ازش نگیرید. میری عمل جراحیشو انجام میدی، فرد حالا خیلی میشه ادامهش داد، میتونی بری سوار ماشینت بشی، مثلا ماشینی که دوست داری، مادیات خیلی مهم نیست، اون شور و اشتیاق واقعا برای همه به وجود نمیاره، معنویاتی که این شور و اشتیاق به وجود میاره، ولی حالا بعد از در واقع بعد از اینکه مریضو دیدی میری سوار ماشینت میشی، با ماشینت رانندگی میکنی، اون ماشینی که دوست داری میتونی باش رانندگی کنی، آپشنای توشو بشناسی، نمیدونم وقتی میخوای بپیچی راهنما بزنی. اوکی. به هر حال میری تو خونت، میتونی فضای خونت و دکوراسیونش و همه چی رو ببینی، حتی اون عطر و اتکلونی که به خودت میزنی میتونی مارکشو بدونی، و میری به هر حال توی خونت استراحت میکنی، صبح بلند میشی میری بیمارستان، این خانومه رو تو بیمارستان میبینی. میگم با جزئیات، خیلی جزئیات بیشتر، سوار ماشینت بشی بری تو بیمارستان، با پرسنل بیمارستان سلام علیک کنی، به همه احترام بذاری، درسته مثلا پزشک شدی ولی هنوز به همه احترام میذاری، و اینکه شغلت باعث نشده که مغرور بشی و خیلی پزشک محبوبی هستی، وارد بیمارستان میشی و اون خانم عمل میکنی، از اتاق عمل میای بیرون، مثلا با خواهرش اومده بوده، به خواهرش میگه که این کارت هدیه رو از من داشته باشید، یا برو از حسابداری این کارت هدیه 10 میلیونی رو بگیر، که تو این چند ماهی که این خانم به هر حال خودش کار میکرده هزینه زندگی رو میداده، این برای چند ماهی که باید استراحت کنه اشکالی نداره، با این کارتی که من بهت دادم حداقل این چند ماه بتونی ازش پرستاری کنی، و حالا این یه ماه بتونی ازش پرستاری کنی، یا داروهاشو بتونی بگیری، و اینکه عملش هم با موفقیت انجام شد. من خیلی سعی کردم تون تون بگم، ولی با این حال نزدیک 4-5 دقیقه شد، یه دونه بود
فقط یه دونه بود. تو هزار تا از این افکار میتونی داشته باشی. خب مهندس میتونم یه دونه دیگه خیلی کوتاه بگم به بچه‌ها؟ جا داریم؟ دو دقیقه وقت داریم ها. قطعش نکن. دو دقیقه وقت. اوکی. یه دونه دیگه خیلی سریع بگم. ریاضی انسانی هم حالا ازم دلخور نشن خدای نکرده. بچه‌ها چشاتون رو باز کنید. یه نفسی بگیرید، چشاتون یه استراتی بدید، دوباره برگرد. هر شب قبل خواب نه. هر شب قبل خواب که خوابت نمیبره. صبح بعد انجام بدی این کارو. شب موقع خواب اصلا به این چیزا فکر نکن، چون اون هیجانی که توت به وجود میاره باعث میشه که خوابت نبره صبح. خب یه چیز دیگه بهتون میگم، بچه ریاضی انسانی هم باشید دیگه، همه با هم. تو به عنوان یه آدمی که خیلی پیشرفته تحصیلی داشته و چشاتون رو ببندید و رتبه برتر شده، دعوتت میکنن به یه سمینار و بهت میگن که ما میخوایم به عنوان یه آدمی که پیشرفته تحصیلی خیلی زیادی داشته ازش تقدیر کنیم. اوکی، دعوت میشی به اون سمیناره و چشا بسته باشه. 100 نفر توی اون سالن همایش نشستن، دعوتت میکنم یه فلانی بیا روی سن، میخوایم ازت تقدیر کنیم. اوکی، بلند میشی میری روی سن، میبینی 100 نفر دارن تشویقت میکنن، چشا بسته و اون 100 نفر رو تجسم کن. حالا تصور کن که اون 100 نفر بلند شدن و دارن تشویقت میکنن. تصور کن که صدای تشویقا بیشتر شد. اون دوربینی که الان داری خودتو باش میبینی بچرخون سمت جمعیت. دوربین رو ببر ته سالن، از ته سالن یواش یواش به خودت نزدیک شو. حالا فقط میخوام خودتو، فقط خودتو ببینی. تو چی پوشیدی و چه مدلی اونجا وایسادی. برگرد دوربین رو ببر پشت سرت، از پشت سرت جمعیت رو ببین. جمعیت 100 نفر بود، حالا تصور کن جمعیت 1000 نفر شده. بچه ها شما وقتی میتونید این لحظه رو تصور کنید، مطمئن باشید میتونید این لحظه رو زندگی کنید. اون آدمی که میاد جایزه اسکار میگیره، اون بازیگری که میاد جایزه اسکار میگیره، مطمئن باشید وقتی که رویای اینو داشته که بره اولین تئاترشو بازی کنه، به اینکه وقتی من رفتم روی سن در رابطه با اون جایزه اسکارم چه سخنرانی داشته باشم قطعاً فکر کرده. روزی که رفته تست بازیگری داده و قبول نشده ناراحت شده، ولی بازم رویای این که من بعد برم روی اون سن و اون جایزه رو بگیرم دوباره زنده نگهش داشته. به رویاهاتون فکر کنید، به رویاهاتون بها بدید و مطمئن باشید این رویاها و زندگی کردن توی این رویاها شما رو میتونه نجاتتون بده و میتونید واقعا تو دل رویاهاتون زندگی کنید. دمتون گرم، موفقیت بهتون میاد. بگید موفقیت بهمون میاد که من دیگه با یه انرژی خیلی خفن و خیلی مثبت باهاتون خدافظی کنم. دمتون گرم، دمتون گرم. منم ازتون. موفقیت بهتون میاد، دمتون گرم. مرسی. موفقیت براتون ساخته شده. بله بله، دمتون گرم، دمتون گرم.